با سلام، در خدمتتون هستم با آموزش انواع کشباف. ابتدا کشباف رکن یا کبریتی یا ابری که دانه ها همه از زیر بافته میشه به این شکل، یعنی چه رفت چه برگشت، چه روی بافتمون چه زیر بافتمون از زیر بافته میشه. این رژه رفت، برمیگردیم، رژه برگشت. دونه اول رو در بیارید بهتره، دوباره از زیر. این کار رو به اندازه 5 سانت، بستگی به خودتون داره، ولی معمولا به اندازه 5 سانت کشباف ها بافته میشه، 3 سانت تا 5 سانت. کشباف دوم کشباف یه زیری رو هست. دانه اول رو در میاریم، دانه بعدی از زیر، بعد از رو، زیر رو، زیر رو، تا انتهای کار همین رو ادامه میدیم، زیر رو. رژه بعد دونه هایی که زیرن زیر میبافیم، اینجا زیره، دومی روه، زیرا رو زیر میبافیم و روها رو رو، هر جور که دیده میشه. این کار رو به اندازه دلخواه ادامه میدیم تا کشبافمون آماده بشه.
روش سوم کشباف دو زیر دو رو. دونه اول مده رو بردم، 2 تا از زیر می بافیم، 2 تا از رو، 2 تا از زیر، 2 تا از رو، 2 تا از زیر، 2 تا از رو. خب میریم برای پشت بافتمون. دونه ها رو هر جور که میبینیم، زیرا رو زیر میبافیم، روها رو رو. 2 تا از زیره و 2 تا رو، 2 تا زیر، 2 تا رو، 2 تا زیر، 2 تا رو، دونه آخری هم از زیر. خب در این روش ما دونه اولی در میاریم، 2 تا زیر، 2 تا رو، 2 تا زیر، 2 تا رو، 2 تا زیر، 2 تا رو. کشباف پیچ. برای کشباف پیچ یه رج یه زیری رو میزنیم. از رج بعد کشباف پیچمون رو شروع میکنیم. دونه هایی که از زیر بافته میشه شما میل رو میپیچونید، نخ رو میپیچونید دور میل و میارید بیرون. بس دونه هایی که رو هست همون ساده بافته میشه. دونه هایی که زیره نخ رو از پشت میل رو از پشت نخ میارید. دونه های رو ساده بافته میشه. دقت کنید، میل از پشت میل نخ میاد، میل از پشت نخ میاد. دونه رو ساده بافته میشه. هر رش دونه هایی که زیر بافته میشن رو میپیچونیم، بقیه رو دونه هایی که رو هست ساده است. دونه زیر پیچیده میشه. نخ میل از پشت نخ رو میکشیم بیرون. میل از پشت نخ، میل از پشت نخ،
پس دانه های زیر پیچیده میشه و دانه های رو ساده بافته میشه. شما میتونید 2 زیر 2 رو یا 3 زیر 3 رو، یه زیر 3 رو و هر نحوی که و هر تعدادی که خواستید دانه های زیر یا روتون رو کم و زیاد کنید. پس شد فقط دانه هایی که از زیر بافته میشه پیچیده میشه و دانه های رو ساده بافته میشه.